سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. این هفته براتون این شلوار پیشبندی رو آماده کردم که به روش خیلی ساده آموزش دادم برای کسایی که مبتدی هستن و میخوان این اولین کارشون باشه. این بافت دوستان با گردبافی انجام نمیشه و درز داره. درزش رو بهتون توضیح دادم که چطور بدوزید که بافت یه دست داشته باشه، دوختتون یک دست بشه به این صورت. بعد زیاد کم کردن و اضافه کردن نداره، به صورت خیلی ساده و ابتدایی براتون توضیح دادم. میتونید ببافید و ازش استفاده بکنید. از کلاف ناکو الیت بیبی استفاده کردم. 2 تا کلاف به صورت کامل استفاده شد و کلاف سوم که باز کردم فقط بندها رو باهاش بافتم که اگر شما بخواید که از همون 2 تا کلاف مثلا خریدید استفاده بکنید، یکم هم میتونید از کلاف هایی که توی خونه دارید مثلا برای کشباف پایینش رو میتونید از یه رنگ دیگه استفاده بکنید که دیگه نیازی نباشه کلاف سوم رو باز بکنید. این رو برای سایز 1 تا 1.5 سال بافتم. بعد بافتش خیلی ساده هست. شما میتونید از روی لباس کودکتون برای سایزهای دیگه هم اندازه گیری بکنید و ببافید. از میل شماره 3.5 هم استفاده کردم. امیدوارم که از بافتش خوشتون بیاد. اندازه ها رو هم در بین ویدیو و در پایان ویدیو براتون گذاشتم. امیدوارم که شما هم ببافید و لذت ببرید دوستان. ببینید قسمت جلو و پشت دقیقا مثل هم هستش. تفاوتی که داره این هستش که این قسمت جا دکمه داره و قسمت پشت بند بافتم براش، وگرنه کل بافت شبیه هم هستش. این قسمت وسط درز داره و این قسمت های پهلو. اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. برای بافت این شلوار پیشبندی دوستان من از کلاف ناکو الیت بیبی استفاده کردم که 2 تا کلاف کافی هستش و از میل شماره 3.5 استفاده کردم. برای قسمت پایین شلوار باید 26 تا دونه سر بندازیم. این 26 تا دونه رو باید به صورت بافت کشباف ببافیم. بافت کشباف 1 در 1 به این صورت هستش که دونه اول رو در میاریم، دونه دوم رو از زیر میبافیم، دونه بعد از رو، به همین صورت تا انتها. 1 دونه از زیر، 1 دونه از رو، زیر، رو، 1 دونه از زیر، 1 دونه از رو. رج بعد هم دونه ها رو باید به همون شکلی که میبینیم ببافیم. یعنی ببینید الان دونه اول رو که در میارم، دونه دوم از زیر هست، از زیر میبافم و دونه بعدی از رو، زیر، رو. به همین صورت بافت کشبافم رو میبافم. الان من این قسمت رو بافتم به این شکل هست. ببینید اینقدر کشباف بافتم که براتون الان سانت میزنم. اون قسمت رو هم باید همینقدر ببافیم. تقریبا 4.5 سانت هستش که این 4.5 سانت من 16 رج شده. 16 رج بافت کشباف رو من این قسمت میبافم. بعد از اینکه کشباف رو 16 رج بافتیم، توی این قسمت 4 تا دونه اضافه میکنیم. بعد دیگه برای قسمت های بعد دیگه نیازی نیست که دونه اضافه بکنیم. هر چند تا دونه که بافتیم 1 دونه اضافه میکنیم. دونه اول رو من در میارم. دیگه این قسمت از زیر بافته میشه. بعد مثلا الان این قسمت 1 دونه اضافه میکنیم. برای اضافه کردن دونه ببینید 1 دونه از زیر میبافم به این شکل. بعد 1 دونه هم از این سمت دونه میگیرم و از زیر میبافم. توی این قسمت الان 1 دونه اضافه شد. دوباره یه چند تا دیگه دونه میبافم از زیر. 1 دونه هم این قسمت اضافه میکنم، به این صورت میبافم. 1 دونه هم از این سمت. این دومین دونه‌ای که اضافه کردیم. دوباره چند تا دونه دیگه میبافم. 1 دونه هم این قسمت اضافه میکنم و این سومی شد.
دوباره چند تا دیگه میبافم. یک دونه هم اینجا اضافه میکنم و چهارمین دونه. ما 26 تا دونه داشتیم، با این 4 تا که اضافه کردیم دونه هامون رسید به 30 تا دونه. الان این 30 تا دونه رو بدون اینکه کم و زیاد بکنیم به صورت بافت رکن میبافیم، یعنی همه دونه ها رو از زیر میبافیم. ببینید من نخ رو ابتدای کار رو به این شکل میگیرم که این قسمت به این شکل در بیاد و برای دوخت ازش استفاده میکنم. دونه اول رو در میارم و کل دونه ها رو از زیر میبافم. به همین صورت کل رچ ها از زیر بافته میشه و بافت رکن هستش. به این صورت. الان این قسمت رو من سانت میگیرم. کلا 22 سانت هستش کل بافتمون، با کشباف 22 سانت هستش. پس این رو هم میبافم تا 22 سانت بشه و وصل کردن این دو قسمت رو براتون توضیح میدم. این قسمت رو هم دقیقا مثل همین قسمت 22 سانتی متر بافتم. الان باید این دو تا تکه رو به هم دیگه وصل بکنیم و این قسمت وسط شلوار میشه، یعنی قسمت فاق شلوار رو باید درست بکنیم که برای این قسمت 5 تا دونه ما سر میندازیم. ببینید این قسمتی که بافتیم من نخش رو چیدم بعد، ولی نخ این قسمت هستش. الان من یک رج از زیر میبافم، دونه اول رو در میارم و دونه ها رو از زیر میبافم. به انتها که رسیدم 5 تا دونه اضافه میکنم. خب 5 تا دونه رو میتونید به هر شکلی که بلد هستید اضافه کنید. میتونید نخ رو دور شستتون بپیچید، به این صورت اضافه بکنید. این یک دونه محکمش کنید این قسمت رو. دو تا، سه، چهار و 5 تا دونه که این قسمت انداختید. الان قسمت دیگر رو شروع میکنیم به بافتن و از زیر میبافیم. رج بعد این دوتا نخ رو به هم دیگه گره میزنیم. به این صورت اینا رو از زیر میبافم. الان من کل دونه ها رو از زیر میبافم این قسمت رو. الان بافت ما به این شکل در اومده. دیگه از اینجا به بعد بدون اینکه دونه کم یا زیاد بکنیم باید به اندازه یه 19 سانت ببافیم به صورت بافت رکن، یعنی همه دونه ها رو از زیر میبافیم. الان من این قسمت رو میبافم برسم به این 5 تا دونه. این 5 تا دونه هم از زیر بافته میشه. این رج رو من میبافم، بقیه رج ها هم به همین صورت تکرار میشه تا یه 19 سانتی که ببافید کافی هستش و بعد حلقه آستین رو براتون توضیح میدم. کل دونه ها از زیر بافته میشه.
به این قسمت که رسیدید نخور به هم گره بزنید. این رو هم از زیر ببافید و بعد این رو به این شکل سفتش بکنید و 2 تا گره بزنید. ببینید این رو محکم بکنید. و بعد دونه هایی که سر انداختید رو هم از زیر ببافید. به همین صورت دوستان کل بافت رو از زیر ببافید تا 19 سانتی متر. این قسمت رو من دوستان 44 تا بافت رکن بافتم که همون 19 و نیم سانت شده از این قسمت. ببینید 19 و نیم تقریبا شده که اینقدر کافی هستش و الان میخوایم که حلقه های آستین رو براتون توضیح بدم. من قسمت جلوی کار رو بافتم به این شکل. الان این قسمت ها رو رسیدیم برای حلقه آستین که این قسمت رو ببینید من پیچ در نظر گرفتم و قسمت بالا رو یه چند رجی بافت رکن بافتم. قسمت جلوی کار 2 تا جا دکمه میخوره، یکی این قسمت هست و یکی هم این قسمت. قسمت جلو و پشت دقیقا مثل هم هستش، فقط تفاوتی که داره قسمت جلو این قسمت ها باید جا دکمه بزنیم که براتون توضیح میده و قسمت پشت این قسمت بند باید ببافیم که اون رو هم براتون توضیح میدم. الان به این قسمت رسیدیم. بعد از اینکه 19 سانت رو بافتید دوستان باید اینجا برای حلقه آستین به این شکل ببافید. دونه اول رو در بیارید. این دونه دوم به صورت بافت رکن هر رج بافته میشه، یعنی از زیر باید ببافید. دونه بعدی رو من از رو میبافم و 6 تا دونه برای بافت پیچم در نظر میگیرم. 1 و از زیر میبافم 2 3 4 5 6 و 1 دونه از رو میبافم. پس 6 تا دونه که بافتم سمت چپ و راستش دونه‌مون از رو هستش برای اینکه بافت پیچمون مشخص بشه. الان ببینید 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا دونه به این شکل هستش که براتون توضیح دادم و بعد از 10 تا دونه کم کردن رو انجام میدیم. این 2 تا دونه رکن رو من جهتش رو تغییر میدم و از زیر کم میکنم. این دونه هم همیشه به شکل بافت رکن بافته میشه. بقیه دونه هم که بافت رکن هستش میبافم تا برسم به 12 تا دونه آخر که اون رو هم باید به همین شکل توضیح دادم ببافیم. به 12 تا دونه آخر که رسیدیم بعد همین کارهایی که اینجا انجام دادیم رو از این سمت البته انجام بدیم. ببینید اینجا یه 2 تا 1 داشتیم. خب اینجا رو باید 2 تا 1 بکنیم. اینجا از این سمت 2 تا 1 رو انجام میدیم. خب اینجا یه 2 تا 1 انجام دادیم. بعد 1 دونه از رو بود اون قسمت. 6 تا دونه از زیر برای بافت پیچ بود. این 6 تا دونه. بعد 1 دونه از رو بافته بودیم. 1 دونه به صورت بافت رکن و دونه اولم که حاشیه بود اینجا از رو میبافیم. وقتی که نمای روی شلوار پیشبندی به سمت خودمون هست باید این کم کردنامون رو انجام بدیم، یعنی 1 رج در میون میشه. رج بعدی رج پشت کار هستش و رج پشت کار رو دونه اول رو در میارم. دونه دوم گفتیم همیشه تا تموم بشه بافت رکن هستش، از زیر میبافم. این دونه هم که به صورت بافت ساده بافی هستش اینجا از زیر هست. این دونه های بافت پیچمون اینجا از رو هستش 6 تا دونه، اینجا از زیر و
بقیه دونه ها هم از زیر بافته میشه به صورت بافت رکن. اینا رو میبافم. خب الان رسیدیم به این دونه های آخر. این دونه ای بودش که کور کرده بودیم، گفتیم به صورت بافت رکن هست، از زیر بافته میشه. این دونه هم که به صورت گندمیه از زیر بافته میشه. 6 تا دونه که برای پیچ در نظر گرفتیم اینجا از رو هستش، از رو میبافیم. بعد این دونه از زیر بافته میشه، این دونه هم از زیر و دونه آخر از رو بافته میشه. برای رج بعد دوباره باید مثل همون رج قبل تکرار بکنیم. دونه اول رو در میارم، دونه دوم بافت رکن هست، از زیر میبافم. دونه سوم از رو بافته میشه. 6 تا دونه بافت پیچم رو از زیر میبافم. باید 8 رج به این صورت انجام بدیم دوستان و بعد پیچمون رو بندازیم. خب الان ببینید 2 4 6 8 10 تا دونه رو که بافتیم توی این قسمت که نمای شلوار پیشبندی به سمت خودمون هست باید 2 تا یکی بکنیم. اینا رو جهتش رو تغییر میدم و از زیر کور میکنم به این شکل. بعد بافت رکنم رو ادامه میدم. خب الان رسیدیم به 12 تا دونه آخر که اینجا این رو 2 تا یکی میکنم به این شکل. این دونه از رو بافته میشه و دونه هایی که برای پیچ هست 6 تا دونه از زیر بافته میشه. دونه بغلش از رو هستش و این دونه بافت رکن، دونه آخر رو از رو میبافم. دوستان باید به همین صورت ادامه بدیم که 8 رج که شد بافت پیچ رو براتون توضیح بدم. خب بعد از اینکه این قسمت رو بافتید باید الان این قسمت پیچ ها استفاده بکنیم. برای بافت پیچ میتونید یک دونه از این میل ها استفاده بکنید یا یه میل کمکی دیگه. دونه اول رو در میارم، دونه دوم بافت رکن هست، از زیر میبافم. دونه بعدی از رو هستش. این 6 تا دونه ای که برای بافت پیچ هست رو به این صورت انجام بدید. ببینید 3 تا دونه اول رو داخل یک میل دیگه بذارید به این صورت و 3 تا دونه ای که توی میل اصلیتون هست رو از زیر ببافید. 2 تا 3 تا و بعد این 3 تا رو میتونید داخل این میل بذارید یا از همین میلی که اینجا هست استفاده بکنید و این 3 تا رو هم از زیر ببافید. یعنی اینکه ببینید این 6 تا دونه رو جا به جا کردیم 3 تا 3 تا 2 تا 3 تا به همین صورت این 6 تا دونه جا به جا شد و بقیه بافت رو ادامه میدیم. این دونه ای که کنار بافت پیچ است از رو هستش. خب الان ببینید نمای روی شلوار پیشبندی به سمت خودمون هست. دوباره باید 2 تا یکی بکنیم. جهت دونه ها رو تغییر میدیم و اینو 2 تا یکی میکنیم به این صورت. بافتمون الان به این شکل در اومده و دوباره از زیر میبافم، بافت رکنم میبافم تا برسم به دونه های اون سمت و پیچ اون سمت رو هم براتون توضیح بدم. پس هر 8 رج یک بار پیچتون رو باید به همین صورتی که براتون توضیح دادم انجام بدید. الان ببینید باید برسیم به 12 تا دونه آخر. 2 4 6 8 10 12. این یه دونه رو میبافم. به این 12 تا دونه آخر که رسیدیم 2 تا یکی باید بکنیم. اینجا یه 2 تا یکی میکنم، یک دونه کم میشه.
این دونه رو از رو میبافم و این 6 تا دونه پیچم رو دقیقا مثل همون قسمت انجام میدم. 2 3 این رو میارم این سمت، این 3 تا رو که داخل میل اصلی هست اول میبافم، 2 تا 3 تا و بعد این 3 تا رو میبافم. یک و 3 و بعد بافتم رو ادامه میدم. این دونه از رو هستش، این بافت رکن و دونه آخر از رو. سمت پشت کار رو به همون صورت قبل انجام میدیم. سمت پشت کار دیگه کور کردن نداریم. خب الان این رو در میارم، این دونم از زیر هست، بافت رکنه، اینم از زیره. ببین الان پشت دیگه مشخص شده. 6 تا دونه بافت پیچم رو میبافم از رو، این دونه از زیر هست و بقیه بافت به صورت بافت رکن. این رو میبافم. خب به این دونه ها رسیدم، این رو از زیر میبافم. این دونه ای هستش که این سمت پیچمون قرار گرفته. دونه های پیچ از رو بافته میشه. اینم این دونه از زیر هست، اینم از زیر و دونه آخر از رو بافته میشه. به همین صورت دوستان باید ببافیم. دوباره 8 رج که شد دوباره بافت پیچمون رو بزنیم و 1 رج در میون هم اینجا کم کردنمون رو انجام میدیم. باید این کارا رو انجام بدیم، کم کردنمون رو انجام بدیم تا دونه هایی که روی میل باقی میمونه به 39 تا دونه برسه. ما 65 تا دونه داشتیم، کم کردن ها رو انجام میدیم تا برسه به 39 تا دونه و پیچمون رو هم اینجا بعد از هر 8 رج پیچ رو هم باید انجام بدیم. ببینید الان این قسمت تا اینجا کور کردن رو من انجام دادم. از اینجا دیگه 39 تا دونه مونده و دیگه کور کردن رو نداریم. به همین شکل میبافیم. حالا من تا اینجا رو میبافم و بعد این قسمت رو براتون توضیح میدم. من کور کردن ها رو ادامه دادم. 65 تا دونه که داشتیم الان رسیده به 39 تا دونه و همین قدر کافی هستش. ببینید الان من از اینجا سانت میگیرم به این صورت اوریل. از قسمتی که پیچمون رو شروع کردیم 8.5 سانت شده. بعد دیگه پیچ ها رو باید به همون صورتی که براتون توضیح دادم ادامه بدید. فقط دیگه این قسمت ها دیگه کور نباید بکنید، 2 تا یکی نکنید. الان این قسمت رو ببینید دونه اول رو در میارم، دونه دوم از زیر هست، از زیر میبافم. دونه سوم از رو هستش. بعد قسمتی که برای پیچ هست 6 تا دونه هست میبافم. بعد این دونه از رو هستش. قسمت های قبل اینجا 2 تا یکی میکردیم دیگه، توی این قسمت 2 تا یکی ها رو حذف میکنیم و دونه ها رو از زیر میبافیم. به همین صورت دوستان باید بافتمون رو ادامه بدیم تا پیچ هامون برسه به 7 تا پیچ دیگه کافی هستش. ببینید الان این قسمت 1 2 3 این 4مین پیچ هستش. پیچ هامون که رسید به 7 تا پیچ، قسمت بالا رو باید به صورت بافت رکن ببافیم و جادکمه ها رو بعد براتون توضیح میدم. الان این قسمت هم دیگه 2 تا یکی نمیخواد بکنید. میبافیم، این رو از رو میبافم، دونه های پیچ رو از زیر. این رو از رو بافت رکن و دونه آخر از رو بافته میشه. بافتمون رو به همین صورت ادامه میدیم، پیچ ها رو انجام میدیم. به 7 دونه پیچ که رسید براتون توضیح میدم. این قسمت رو ببینید از این ابتدای کار پیچ ها رو میشمارم 1 2 3 4 5 6 7. توی این قسمت من 7مین پیچ رو که زدم قسمت پشت کار رو بافتم
و دیگه این قسمت تموم شد. الان باید یه چند رجی رو به صورت بافت رکن ببافیم و بعد جادکمه رو براتون توضیح بدم. این برای قسمت جلوی لباس هستش. از همینجا شروع میکنیم، دیگه پیچ زدن ها تموم میشه و کل دونه ها رو میام از زیر میبافم. خب الان باید 4 رج رو به صورت بافت زیر ببافیم که اینجا 2 تا بافت رکن به ما بده. من این 4 رج از زیر رو میبافم و بعد جادکمه رو براتون توضیح میدم. این قسمت رو ببینید، الان از اینجا 2 تا بافت رکن اینجا داریم، یعنی من 4 رج بافتم. بعد که به این مرحله رسید باید جادکمه بزنیم، یکی این سمت یکی سمت دیگه. ببینید 4 تا دونه رو از زیر ببافید، 2 تا 3 تا 4 تا، بعد یک ژوته به این صورت بزنید و 2 تا یکی بکنید. میتونید 2 تا یکی هم جهت دونه ها رو تغییر بدید به این صورت و بعد 2 تا یکی بکنید. اینجا یه جادکمه زدیم الان. بعد بقیه بافت دوباره رکن هستش، از زیر میبافیم تا برسیم به قسمت انتهایی که اونم به همین صورت باید جادکمه بزنیم. الان ببینید 1 2 3 این 4 تا دونه، همین 4 تا دونه‌ای که این سمت زدیم. بعد اینجا باید یه 2 تا یکی بکنیم، ببینید یه 2 تا یکی بکنیم، یک ژوته و 4 تا دونه رو از زیر ببافیم. 4 الان یه جادکمه هم این قسمت شد. الان دیگه بعدش باید دونه ها رو به صورت بافت رکن ببافیم که 3 تا بافت رکن بهمون بده کافی هستش. ببینید دونه اول رو در میارم و کل دونه ها رو از زیر میبافم به این صورت. یه 6 رج به این صورت میبافم و بعد دیگه باید کور بکنیم. اینم جادکمه‌ای که درست شده. این 6 رج رو میبافم، بعد کور میکنم و این بافت به انتها میرسه. قسمت جلو بعد از اینکه جادکمه رو زدیم، ببینید 1 2 3 تا بافت رکن داریم اینجا، یعنی 6 رج بافتم و کور کردم. این برای قسمت جلو هستش. بعد قسمت پشت کار دیگه جادکمه نیازی نیست و باید بند ببافیم. اینجا هم 1 2 3 4 5 تا بافت رکن داریم. الان 8 تا دونه این سمت برای بند در نظر میگیریم و 8 تا دونه هم این سمت. این هم به صورت بافت رکن هستش. 8 تا دونه رو میبافم، 2 3 4 5 6 7 8. بعد این دونه ها رو کور میکنم و 8 تا دونه هم این سمت باید بذاریم. برای کور کردن چون بافتمون رکن هستش بهتره دونه ها رو جا به جا بکنید و به این صورت 2 تا یکی بکنید. دونه ها رو باید جهتش رو تغییر بدید دوستان. به همین صورت دونه ها رو کور میکنم تا 8 تا دونه اون سمت باقی بمونه. این قسمت رو من کور کردم. ببینید الان 2 4 6 7 و این هم دونه آخری که کور کردم با این میشه 8 تا. الان این 8 تا دونه رو فقط باید به صورت بافت رکن یه 13 سانتی ببافیم و دیگه تموم میشه کارمون. بعد اون سمت هم دونه آخر رو از رو ببافید.
این 8 تا رو به صورت بافت رکن ادامه میدیم 13 سانت و بعد یک نخ اینجا اضافه میکنیم. این رو هم به صورت بافت رکن این 8 تا رو 13 سانت میبافیم و کور میکنیم. دوستان من این کارا رو انجام میدم. بند رو من 13 سانتی متر بافتم. از این قسمت تا این ابتدایی که شروع کردیم 13 سانتی متر هستش و 2 تا دکمه دوختم. این قسمت به این صورت بسته میشه. بعد اینا رو باید برعکس روی همدیگه قرار بدید. بعد این قسمت ها دوخته میشه. من الان این قسمت وسط رو دوختم، این قسمت رو هم دوختم و این قسمت رو گذاشتم که با همدیگه بدوزیم. ببینید این قسمت ها رو گفتم برعکس میکنید به این صورت. دو تا تکه رو روی همدیگه قرار میدید به این شکل. این قسمتی که من به شما گفتم که به صورت برجسته ببافید به خاطر این بودش که بتونیم یه دوخت تمیزی داشته باشیم. ببینید این دوتایی که روبروی هم دیگه هستش رو به این صورت بگیرید و بدوزید تا انتها به این شکل هستش. به این صورت میتونید حتی چند تایی هم بگیرید. یه دونه از این سمت، یه دونه از این سمت. به این شکل که بدوزید ببینید دوخت ما به این شکل در میاد. دیگه برآمدگی چیزی از پشتم نداره. به این صورت در میادش. خب من این قسمت ها رو میدوزم. دیگه بافت ما به انتها میرسه دوستان. قسمت هایی که بهتون گفتم رو من دوختم دوستان. به این شکل در اومده. ببینید به این شکل هستش و بافت ما به انتها رسید. من الان اندازه های کلی رو بهتون میگم. از این قسمت بند تا جایی که حلقه آستین رو شروع کردیم 19 سانتی متر هستش. تا اینجا 19 سانتی متر هست. بقیه قسمت ها رو اندازه ها رو بهتون گفتم. اندازه کلی رو بهتون میگم. از این قسمت بند تا پایین 61 سانت هستش. پهنای این قسمت 13 سانت شده. پهنای قسمت بالا تقریبا 28.5 سانت شده دوستان. این برای بچه‌ای که 1 تا 1.5 سال هست مناسب هستش دوستان. این ساده ترین بافت شلوار پیشبندی بود که براتون آموزش دادم. امیدوارم که خوشتون بیاد. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و با لایک و کامنت از کانال من حمایت کنید. برای همتون آرزوی سلامتی میکنم دوستان. امیدوارم که شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.